تو خون تو قلبمه، دوست دارم بی مقدمه، یک عالمه شاهدش اشکی که ریختم تو روزه ها، پایی که رفته تا کربلا، ماه عذاب. این عشق و این رابطه کی بود واسطه غیر از مادرت؟ دیروز و امروز این نیست، من قبل از خلقت بودم نوکرت، من که ازت دست نمی کشم یا